کلید تمرین 11. 1. توقی به موش چه گفت؟ دوست من، اول بند را از پای یارانم باز کن. دلم می‌خواهد دوستانم زودتر از من آزاد شوند. 2. کبوتران چگونه فهمیدند که در دام گرفتار هستند؟ بالهای خود را باز کردند تا پرواز کنند، ولی نتوانستند، زیرا نخهای دام پای آنها را گرفته بود. 3. آیا صیاد کبوتران را تعقیب کرد؟ خیر، چون کبوتران از چشم او ناپدید شدند. 4. کبوترها ابتدا از چه چیزی لذت می بردند؟ کبوتران ابتدا از آزادی و بازی در آسمان آبی رنگ لذت می بردند. 5. چرا کبوتران روی درخت نشستند و چرا به پایین درخت آمدند؟ آنها برای برطرف کردن خستگی روی درختی نشستند و برای خوردن دانه ها به پایین درخت آمدند. 6. صیاد کجا بود و چگونه فهمید که کبوتران در دام هستند؟ شکارچی در کمین بود. از صدای بال کبوتران فهمید که آنها در دام هستند. 7. موش چه کمکی به کبوتران کرد؟ موش به سرعت بندهای دام را جوید و آنها را پاره کرد. 8. کبوتران پس از آزادی چه قراری گذاشتند؟ آنها با هم قرار گذاشتند که دیگر اشتباه خود را تکرار نکنند. 9. کبوتران چگونه توانستند دام را به هوا ببرند؟ همه با هم متحد شدند و یکباره به پرواز در آمدند و دام را از جا کندند. 10. صیاد پس از شنیدن صدای بال کبوتران چه کار کرد؟ خوشحال به سوی آنها دوید. فعل آینده. خواهم رفت، خواهی رفت، خواهد رفت، خواهیم رفت، خواهید رفت. خواهند رفت. او فردا مقاله مرا خواهد خواند. این کبوترها سرانجام خسته خواهند شد. اگر متحد شویم نجات خواهیم یافت. تا چند لحظه دیگر در فرودگاه تهران به زمین خواهیم نشست. به زودی پرستوها به پرواز در خواهند آمد. این اشتباه را دیگر تکرار نخواهم